درود بر شما، امیدوارم که حالتون عالی باشه. خب امروز اومدیم با معرفی چند تا پروژه ایردراپی. سعی میکنم بین پروژه‌هایی که دارم بهتون معرفی میکنم از این حالتایی که ویت لیست هستن یا اینایی که خیلی سادن، یه فرم باید پر بکنین، یه رول باید بگیرید، اینها رو هم بین ویدیو قرار بدم که اینا رو هم شرکت بکنیم. بعضن چون جزء کاربرهای ارلیشون محسوب میشین میتونن ریوارد خوبی یا دسترسی‌ها، سطح دسترسی خوبی در اختیارتون بذارن که اینها رو هم قرار شده که بین ویدیوهای پروژه ایردراپی که معرفی میکنم آموزششون میذارم، این پروژه خیلی ایزی و ساده رو معرفی بکنم. تو این ویدیو هم بچه‌ها قراره چند تا پروژه بهتون معرفی بکنم جذب سرمایه دارن، غیر از یکیش که من هنوز جذب سرمایه ازش ندیدم، ولی یکشون مثلا این نودگو، این جذب سرمایه 8 میلیون و خورده 8 میلیون و 600 هزار دلاری داره که 8 میلیونش همین پریروز گرفت و این پروژه رو لازم دیدم که بهتون معرفی بکنم. حالا جلوتر پروژه دیگه هم بهتون معرفی می‌کنیم، نکاتی داره که بهش توجه بکنید. قبل از اینکه بریم با هم دیگه ادامه ویدیو رو داشته باشیم، سابسکرایب و لایک و کامنت و اینجور چیزا فراموش نکنید. خب این پروژه نودگو بچه‌ها مثل بقیه پروژه‌های دپین هستش که شما لازم یک اکستنشن نصب بکنید و خیلی ارلی هستیم، جزو کاربرای اولیه‌اش هستیم. یکم مشکلات وبسایتش داره و کنده وبسایتش، ولی خب من جلو بردم دیدم میشه تمامی کارش انجام داد. به همین دلیل گفتم بهتون معرفی بکنم. قراره که یه اکوسیستم برای محاسبات و بحث هوش مصنوعی داشته باشن که به کاربرهایی که دارن داخلش مشارکت میکنن پاداش بدن یا همون ایردراپ بدن و مراحلش هم خیلی ساده است دیگه. حالا جلوتر کامل بهتون توضیح میدم که بدونید قضیه از چه قراره. بریم هم دیگه این پروژه نودگو رو شروع بکنیم. خب یه لینک براتون زیر هم ویدیو قرار میدم که شما رو منتقل میکنه به بحث ثبت نام و داشبوردش. اینجا بچه‌ها شما میتونین با جیمیلتون جلو برید یا ثبت نام بکنین، فرقی نداره هر کدوم که راحت ترین. روی رجیستر بزنین، ایمیل و یوزر پس و اینا ازتون میگیره و ازتون میخواد ثبت نام بکنین. توی این بخش هم که میتونین لاگین بکنین با اکانت جیمیلتون، روش کلیک بکنید، اکانت جیمیل مورد نظرتون انتخاب بکنید. یکم کنده بچه‌ها، اگه چند بار زدید لاگینش ایراد گرفت، ثبت بکنید و رفرش بکنید صفحه رو تا شما رو منتقل بکنه به صفحه داشبوردش. خب این صفحه داشبوردش هست، همونجور که می‌بینید یه صفحه خیلی ساده مثل بقیه دپینایی که تا الان بهتون معرفی کردیم هستش. و تفاوتش چیه؟ تفاوتش اینه که دو مدل نود داره. یه مدل نود توی تلگرام داره که حالا بهتون میگم داستانش چیه، یه مدل نود هم که به صورت اکستنشنی داره. اینجا توی بخش پروفایلتون که چیز خاصی نداره، یوزرنیم و ایمیلتون رو نشون میده. اینجا وقتی اکستنشنش رو رام بکنیم بهتون نشون میده آی پی شو، فعالیتش و میز امتیازی که دریافت کردین. یه قسمت بچه‌ها ریوارد داره. ببین الان وریفای ولت زده، در صورتی که من ولت متصل نکردم. قسمت کانکت ولتش هم هنوز خاموشه، پس اینجا هم خیلی کار نداریم. فقط دیلی چکاشو اینجا بیایم بزنید، روی چکینش کلیک بکنیم به صورت روزانه بهتون پوینت میده. میبینید که امتیازش هم به چه شکله. پایین تر هم بخش ریواردش بچه‌ها یک نکته‌ای که وجود داره، یه عالمه تسک داره که اینها رو اگر با گوشی بزنید راحت ترید، چون اصلا به گوشی نیاز داریم به خاطر که یه نودم توی تلگرام داره و اینها چیز خاصی هم نیست. جوین شدن توی همین مینی اپشه، همین که تلگرام نود معرفیش میکنه. وریفای ایمیلتون رو میتونید پوینتاشو بگیریم و یه سری از این مسائل. اگه میبینید الان روی کلایم یه سری از قسمت‌های امتیازا بهتون ارور میده، بدونید که این باگ سایت و الان چون خیلی ارلی هستیم این مشکلات برطرف میشه به زودی. و توی بخش تلگرام باتش هم یه نکاتی داره که باید اینجا بهتون بگم، ولی توی حالت سیستم برای من باز نکرد که بهتون کامل توضیح بدم. رو حالت گوشی بهتون نشون میدم. این تسکای بخش ریوارد رو شما میتونید از طریق مینی اپش هم جلو ببرید. کار خاصی هم نداره دیگه. میبینید جوین شدن توی تلگرامشون هستش، مثلا چنلشون رو عضو بشین، گروهشون رو عضو بشین و همینطور علاوه بر اون یه سری بخشا مربوط به توییتره که فالوشون بکنید، ریتوییت بکنید. این پوینت ها بسیار مهمه، همون پوینت هایی هستش که شما با اکستنشن ها دارید استخراج میکنید. فقط اگر ارور گرفتید وقتی دارید این تسک رو انجام میدید، بدونید که سایت هنوز خیلی تازه است، چند روز دیگه این باگاش برطرف میشه. بلدشو میتونید متصل بکنید از جون موارد. توی بخش رفرال پروگرامش هم شما میتونید یه توییت از پیش آماده شده بزنید، کد رفرال خودتون رو بردارید، زیر این ویدیو حتما قرار بدید. توی قسمت استورش هم بچه‌ها ببینید 3 تا لایت نود در نظر گرفته که اکستنشن نود شما الان میریم دانلود میکنیم. حالت نصب اپلیکیشنش روی سیستم هم هنوز اصلا باز نشده، اما ما کلا این نودهایی که باید شما روی سیستم عامل ویندوز نصب بکنید و نصب نمی‌کنیم به خاطری که احتمال داره به سیستمتون فشار بیاره. اما این نودهایی که به صورت اکستنشن نصب میشن، اینها از پهنای باند استفاده میکنن و به سیستم فشار نمیارن. من توی ویدیوهای مختلف اینو توضیح دادم که بدونید در جریان روندش باشید.
حالا بریم با هم دیگه اکستنشن نودش رو دانلود بکنیم. روی اینستال ناو که بزنی شما رو منتقل میکنه به مخزن اکستنشن های گوگل. اینجا کافیه که اد تو کروم بزنید و ثبت بکنید که اکستنشن براتون دانلود و نصب بشه. وقتی این اکستنشن نصب شد ازتون میخواد که اولین بار لاگین بکنید. ببینید براتون باز میشه، میگه روی دکمه لاگین بزن، شما رو منتقل میکنه به صفحه داشبورد. این صفحه که براتون باز شد یه رفرش بزنید، میبینید هنوز دیسکانکته. اما اگر نودش رو الان اکستنشنش رو باز بکنید میبینید که امتیاز براتون حساب شده و اینجا رو حالت کانکتد هستش. اینجا سرعت استخراج رو بهتون نشون میده و چقدر پوینت شما تونستید تا الان به دست بیارید، حالا از طریق تسکا یا از طریق خود اکستنشن. اینجا جمع توتال پوینتتون یا همون توتال ریوارد رو اینجا میزنه. فقط حواستون باشه به صورت روزانه به این سر بزنید و اینو آنش بکنید، چک بکنید که داره امتیاز بهتون میده یا نه. میبینید که خیلی با سرعت کمی امتیازها جمع میشه، ولی به هر حال شما با اکستنشنش میتونید که این امتیازها رو دریافت کنید. پس یه بخشش شد همین اکستنشن نودش که فقط روزانه چک بکنید که متصل باشه. حواستون باشه بچا دیلی چک ها رو هم بزنید و از بخش ریوارد تسکا رو انجام بدید و علاوه بر اون هم ثبت بکنید که کانکت ولتش باز بشه. احتمالاً ولت سولانا میخواد. فانتوم ولت رو بهتون پیشنهاد میدم که بیاین اینجا متصل بکنید. در حال حاضر نمیشه ها، ولی در ادامه اینها باز میشه و شما میتونید که کانکت ولت هم انجام بدین. چون پروژه 9 میلیون دلار جذب سرمایه کرده و ایردراپش هم قطعیه، حتما جدیش بگیرید. اینم میندازین کنار، خودش دیگه پوینت ها رو براتون جمع آوری میکنه. حالا چون یه نکته هم داره در مورد این تلگرام نودش، بریم بهتون توضیحاتشو بدم. ببین بچه‌ها، روی این تلگرام نودش که بزنید یک مینی اپ تلگرامی براتون باز میشه از این رباتای تلگرامی. شبیه فضاش چیه؟ شبیه همین اکستنشنی که الان دانلود کردیم، اما کلا مستقله و شما از این روش هم میتونید پوینت به دست بیارید. الان من با سیستم زدم برام باز نکرد. بریم که رو گوشی بهتون این توضیحاتو بدم. خب وارد اون مینی اپش توی گوشی شدم که بهتون یه سری توضیحات بدم. ببین وقتی شما میخواید استارت نودشو بزنید، ازتون میخواد که آقا یا شما باید 2400 تا پوینت داشته باشید که بتونید نود تلگرامیشو ران بکنید، یا اگه نداری میتونی همین الان به صورت مستقیم به واسطه 2.4 تن پرداخت کردن، کوین تن مال تلگرام پرداخت کردن که یه چیز هولوش 12-13 دلار میشه، میتونی بیای چیکار بکنی؟ این نود تلگرامیش هم استارت بکنی. اما من بهتون پیشنهاد میدم که این پرداخت رو انجام بدین. شما میتونید چیکار بکنید؟ میتونید لینک بکنین این نود تلگرامیشو به وبسایتشون و از طریق پوینت هایی که به واسطه اکستنشن به دست میارید، هر موقع رسید به 2400 تا بیاین اینجا نود تلگرامیش هم ران بکنید. گرفتین چی شد؟ تسکایی که توی بخش ریوارد داشبوردش وجود داره اینجا وجود داره. البته اینا رو تا زمانی که اکانت خودتون متصل نکردید انجام ندید ها، چون نمیشناسه. اول باید به اکانتی که اونجا ثبت نام کردید لاگین بشید، بعد بیاین چیکار بکنید؟ بیاین حالا تسکش از طریق گوشی از طریق سیستم انجام بدین، فرقی نداره. پس اینجا وقتی توی اپلیکیشن تلگرامیش یا همون تلگرام نودش میخواین استارت بکنین رباتشو که پوینت براتون جمع بکنه، ازتون میخواد که یا پرداخت انجام بدین یا 2400 تا پوینت داشته باشین. پس پیشنهادی که بهتون دادم ثبت بکنین که از طریق اکستنشنش این 2400 تا پوینت رو جمع آوری کنین، بعد بیاین حالا این نود تلگرامیش هم ران بکنید. اینجا توی قسمت پروفایلتون یه دکمه کانکت داره، روش کلیک بکنید، شما رو منتقل میکنه به صفحه داشبورد نودگو. اینجا ازتون میخواد که از طریق یوزر پس یا از طریق اکانت جیمیلتون لاگین بکنید به داشبورد پروژه نودگو. وقتی که این کار رو انجام بدید، عملیات اتصال اون مینی اپ تلگرامیش به داشبورد انجام میشه. حالا شما تسکاشو چه از طریق ربات تلگرامیش بزنید چه از طریق داشبورد خود وبسایتش، فرقی نداره دیگه. در هر دو صورت شما میتونید که پوینت های اون بخش رو دریافت بکنید. پس این پیشنهاد من بود که بابتش نرید پول بدید، همون 12-13 دلار رو صبر بکنید که پوینت ها رو به واسطه اکستنشن استخراج بکنه، بعد بیاین اونجا تلگرام نودش هم آن بکنید. میبینید که داشبورد متصل شد. اینجا امتیازایی که جمع آوری کردین هم بهتون نشون میده. بخشای مختلفش هم که عین بخشای وبسایتش دیگه، چیز خاصی نداره. چکینای روزانه‌شو بزنید. شما میتونید از طریق موبایل بزنید یا از طریق حالا سیستمی که دارین باش کار میکنین، فرقی نداره. اوکی، این بود اون نکته‌ای که باید بهتون میگفتم. اولین کاری که انجام میدین اکستنشنشو نصب بکنید توی داشبوردش، حالا ریواردا رو تا جایی که میتونید بگیرید، بعد بیاین اون تلگرام نودشو متصل بشید، فقط بابتش پرداخت نکنید، اکانتتون رو کانکت بکنید، ثبت بکنید که اون میزان پوینت ها جمع آوری بشه، بعد بیاین تلگرام نودش هم آن بکنید که بتونید امتیازاتی هم از این طریق به دست بیارید. این از ایردراپ نودگو که تمامی مواردش رو به صورت کامل بهتون توضیح دادم.
خب پروژه دوم وایت لیست هست. این پروژه هم 15 میلیون دلار جذب سرمایه داشته و الان شما کار خاصی لازم نیست انجام بدین، فقط ازتون خواسته یه فرست نیم لاست نیم وارد بکنین و ایمیلتون و علاوه بر اونم کشوری که دارین داخلش حالا زندگی میکنید هرچند پر ریسکه، اما خب من ایران انتخاب میکنم چون ازم خواسته دیگه. به هر حال وقتی که کار انجام بدین شما رو منتقل میکنه به چنین صفحه‌ای برای رزرواسیون و میگه برو ایمیلتو چک کن. توی پوشه اسپم بیاین و اینجا روی وریفای ایمیل کلیک بکنین. این پروژه بچه‌ها هنوز لانچ نشده، جذب سرمایه کرده، هنوز لانچ نشده، یه برنامه ویت لیست گذاشته برای اونایی که خیلی ایرلی دارن داخلش ثبت نام میکنن. شما رو منتقل میکنه به چنین صفحه‌ای وقتی روی وریفای ایمیل میزنین که بعد شماره بهتون بده، بگه شما مثلا نفر چندمین که اومدین توی این پروژه ثبت نام کردین. اما اگر نداد یکم صبر بکنید، بعد اینباکستون رو چک بکنید، میاد چنین ایمیلی بهتون میده، میگه آقا شما اومدی ثبت نام کردی، چنین رتبه‌ای هم داری، چنین جایگاهی هم داری و صبر بکن که حالا ببینیم چه اتفاقی واسه این پروژه میفته. اوکی، این هم پروژه‌ای که دیگه خیلی ساده، فقط با ایمیل ازتون میخواد توی لیست انتظارشون ثبت بکنین که پروژه لانچ بشه. از این پروژه‌ها قراره که بین پروژه‌هایی که دارم بهتون معرفی میکنم بهتون بگم، چون کار خاصی در حال حاضر لازم نیست انجام بدین. بعد که پروژه لانچ شد باز توضیحات اضافه رو اونجا میایم بهتون میدیم. پروژه بعدی هم که میخوام بهتون معرفی بکنم بچه‌ها پروژه بلووال هست. این پروژه 100 میلیون دلار جذب سرمایه داره، اما واسه من خیلی جذاب نیست و بهتون پیشنهاد نمیدم که این پروژه رو بخواید حالا به اون شکلی که من جلو میبرم انجام بدید، به خاطر اینکه بعد داخلش یه هزینه 40-50 دلاری بکنی و احتمالا من این هزینه رو میکنم چون جذب سرمایه‌اش خیلی خوب بوده. ولی این پروژه‌ایه که در حال حاضر بخش رایگانش فقط میشه دیلی چک هاش و چیز خاصی نداره که شما بخواید به امتیازات بیشتر رو دریافت بکنید. یه لینک حالا براتون میذارم، یه ثبت نام اولیه دوست داشتید انجام بدید، دوست نداشتید انجام ندید. این پروژه واسه افرادی که دارن رایگان کار میکنن در حال حاضر پروژه جذابی نیست. اونایی که حالا پول درآوردن از ایردراپ و میان داخل پروژه های ایردراپی خرج میکنن میتونه جذاب باشه، چون 50 دلار بعد نوداشو خریداری بکنید. اوکی، به اتریوم هم هست که باید به اتریوم پرداخت بکنید، البته اتریوم رو شبکه بیس. حالا داستان سر چیه؟ یه کانکت والت که بزنید اینجا یه اتفاقی که میفته آنالیز میکنه والتتون رو، چقدر داخلش پول و از جور مسائل. یه قسمتی داره که اینجا باید بریم پروفایل خودتون رو تکمیل بکنید، اکانت‌های سوشال مدیا خودتون رو به پروژه متصل بکنید. بذارین آنالیزش تمام بشه تا بهتون توضیح بدم که چجوری میتونید همون قسمت رایگانش رو انجام بدید. علاوه بر اون بچه‌ها این پروژه جدا از اینکه 100 میلیون دلار جذب سرمایه داشته، نوداش فروشیه، افرادی که دارن رایگان کار میکنن خیلی بهشون ریواردی نمیرسه. چون همیشه واقعیت‌ها رو در اختیارتون میذارم، دارم بهتون میگم. افرادی که داخل پروژه ها هزینه نمی‌کنن، این پروژه نمیخواد حالا بیان 50 دلار هم هزینه بکنه، صرفا به خاطر اینکه انقدر به من گفتین آقا این بلووال چیه، این 100 میلیون دلار جذب سرمایه کرده، بیا توضیحش بده از جور مسائل. من اومدم بهتون یه آموزش کلی داشته باشم، اما بهتون دارم میگم این هزینه رو داخل پروژه ها فعلا از جیب نکنید. این پروژه این شکلی رو ثبت بکنید که از ایردراپ ریواردی بگیرید. صرفا واسه دوستانی میگم که ریوارد از ایردراپ گرفتن و داخل پروژه خرج میکنن، میان این 50 دلار رو میگیرن و این خرید رو انجام میدن و منتظر میمونن که یه ایردراپی بهشون بده. اوکی، شما میتونید بیاین توی قسمت اکانت پروفایلتون اکانت‌های سوشال مدیا خودتون رو متصل بکنید، یه یوزرنیم در نظر بگیرید و علاوه بر اون یه کار خیلی کوچیک روزانه چکین داره که میتونید بیاین بزنید. تنها کاریه که شما به عنوان کاربرهای رایگان و فریش میتونید انجام بدید. پروژه‌ای که نودی هستن دیگه الان به صورت‌های مختلفی دارن جلو میرن. یکیشون اینجوریه که آقا میگه ما خودمون میریم سرور رو میخریم، شما بیا هزینه‌شو بده و جزو کاربرمون محسوب بشه. خب وقتی که این پروفایلتون رو کامل کردین روی آپدیت پروفایل میزنید و باید پیام موفقیت آمیزش بیاد که پروفایلتون تکمیل شد. تمامی اکانت سوشال مدیای خودتون رو باید بهش متصل بکنید. این کاری که انجام بدیم بچه‌ها، ببینید کیف پولتون رو آنالیز میکنه توی 3 تا چین مختلف، میگه کجا پول داری، چیکار کردی و از جور مسائل. اینجا میایین چیکار میکنید؟ روی این دکمه کلایم میزنید و باز احتمال داره که ازتون بخواد اکانت‌های سوشال مدیا رو مجددا لاگین بکنید. اینا رو که روش کلیک بکنی اکانت متصل بشه، یه امتیاز اولیه‌ای بابت این ثبت نام بهتون میده. یک پروفایلتون رو تکمیل کردین، بعد میایین روی کلایم پوینت میزنید و اینجا اکانت میخواد میگه آ لینک بکن. وقتی که این کارو انجام بدین بهتون یه امتیازی رو میده و بخش سمت راست، این سایت بار سمت راست براتون باز میشه. این سایت بار که براتون باز میشه یه توضیحاتی بهتون میده که آقا میتونی بری بخری نودو، چه جوری بخری و از جور مسائل. بخش سایت رو بهتون نشون میده. و تنها چیزی که داره یه دیلی چکه که شما میتونید روی این دکمه دیلی چک تو این بخش سایت بار کلیک بکنید
و پوینت بگیرید. این توضیحاتشو که ازش رد بشید، یه دکمه براتون آورده که باینمو میتونید بریم بخرید. میبینید که از روی بیس هست، حالا تخفیف هم میذاره، بعضا میشه تا $30 $35 هم خرید داری. قیمتش حدودا $50 با قیمت الان اتریوم. دیلی چکر که زدید، حالا فقط بهتون نشون بدم که نوداش رو چه قیمتیه. نگاه بکنید 15-16 هزارم اتریوم شما باید پرداخت بکنید برای اینکه بخواید این نوداشو خریداری بکنید. من خودم احتمالاً بخرم چون جذب سرمایه $100 میلیون رقم کمی نیستش، ولی واسه شما توضیحاتو دادم، تصمیم با خودتون. اینو صرفا واسه بچه‌ها گفتم که خیلی ازم درخواست داشتن که این پروژه رو براشون ضبط بکنم. بخش خاص دیگه ای ندارید، نودا رو می‌خرید، ران می‌کنید، خودش براتون عملیات استخراجو انجام میده. خب پروژه بعدی هم که میخوام بهتون معرفی بکنم پروژه فانیمانی هستش. بچه‌ها این من ازش جذب سرمایه خاصی ندیدم. شما جزو کاربرهای ارلی هستین. الان که واردش بشید یک داشبورد خیلی ایزی و ساده داره که شما باید یه ثبت نام با اکانت توییتری خودتون انجام بدین. خب میبینید که ارلی اکسس هم هست و در حال حاضر تسک عجیب غریبی هم نداره. رو اکانت توییتری خودتون کانکت میکنید، یه اتورایز اپ میزنید، اینجا اکانت توییتری خودتون رو متصل میکنید، یه داشبورد به چنین شکلی داره. میبینید که پیام موفقیت آمیزش میاد. این چیه؟ این سوشال فارم بچه‌ها. داشبوردش خیلی ایزی و ساده است. ببینید چیز خاصی نداره. اولا اینکه بیاین چیکار بکنید، بیاین یک کد دعوت بسازید. باید یک دونه حالا حروف، عدد یا هر چیزی اسمی اینجا وارد بکنید و بیاین روی جنریت بزنید که کد دعوت برای شما بسازه. وقتی که این کارو کردید بخش پایینترش میتونید یه توییت که از پیش آماده شده است با کد دعوت خودتون بزنید. خب این توییت میاد توی صفحه پروفایل پیج شما قرار میگیره. حالا کاری که ازتون خواسته، گفته امتیازهای بیشتری میتونید دریافت کنی. اومده چیکار کرده؟ اومده گفته آقا باید بیای پست‌های توییتری بسازی مثل سوشال فارمایی که قدیم می‌زدیم. بعد می ما رو تگ بکنی، این پیج خودشون رو تگ بکنی. حالا من وارد پیجشون میشم، بهتون یه توضیحات بدم. میبینید که نه فالوور خیلی زیاد داره، نه چیزی. فقط در حال حاضر داره روی کامیونیتی خودش کار میکنه. اینجا براتون توی اکانت توییتری خودش یه لینک تلگرام گذاشته، روش کلیک بکنید، توی تلگرامشون عضو بشید. چه این صفحه براتون باز میشه که ازتون میخواد وریفای بکنید. یه وریفای خیلی ساده توی ربات تلگرامی دیگه است. روش کلیک میکنید، روی وریفای میزنید، یه ربات براتون باز میشه. فقط کافیه که رو دکمه کلیک هیر که اینجا قرار داده بزنید. وقتی که این کارو انجام بدین، ازتون میخواد که روی لینک کلیک بکنید تا به گروه تلگرام فانیمانی متصل بشین. اینجا این کارو انجام میدید. چرا؟ به خاطری که چون من میخوام یک پست توییتری بذارم، بهتون آموزش بدم که چجوری پست توییتری بذارید. وقتی که پستتون رو گذاشتین بیاین لینکش رو داخل گروه هم قرار بدید، هم توی گروه هم توی دیسکورد. حالا بهتون توضیح میدم. به خاطری که کاربرای دیگه توییت شما رو میبینن، تعامل ایجاد میشه و باعث میشه امتیازات بیشتری رو دریافت کنید. ببینید بچه‌ها یک گلکس هم گذاشته، من توی خود توییترش دیدم. یه گلکس هم گذاشته، الان بهتون نشون میدم. گلکسش هم فقط فالو کردنه، چند تا فالو خیلی ساده است، 2 تا ویزیت داره. بهتون اینم آموزش میدم که دیگه این پروژه رو در حال حاضر کامل آموزش بدیم، باز اگر بخش مختلفی اضافه شد روی این پروژه آپدیت بزنیم. خب گلکسش بچه‌ها ببینید اکانتتون رو که به گلکس متصل کردین، این تسکر رو براتون میاره که میبینید همش فالو، لایک داره، یه ویزیت داره و توی دیسکورد عضو شدن داره. خب ویزیتش هم که وبسایت خودشونه. حالا ما این 2 تا تسک رو انجام میدیم، بقیه‌اش هم فالو من، چون نمیخوام واسه اکانت توییتر هم مشکلی به وجود بیاد. اینا رو با فاصله زمانی میزنم، شما هم همین کارو بکنید. خب روی این ویزیت میزنید، وبسایتش براتون باز میشه، این وبسایتی که داخلش ثبت نام کردی. اینجا بیاین روی این علامت رفرش بزنید تا تیک سبزش بخوره. توی دیسکوردش هم عضو بشید تا بهتون بگم وقتی توییت زدید و تگشون کردید، بیاین توییت خودتون رو توی سرور مورد نظر که الان بهتون نشون میدم اینجا هم قرار بدید. خب وارد دیسکوردش که بشین، ازتون میخواد که یک کپچا حل بکنید تا عملیات وریفای و باز شدن دسترسی سرورها برای شما انجام بشه. اینجا یه جی ام میذارم به خاطر که ببینم چه رول هایی بهم داده، که فقط در حال حاضر من رول ممبر رو دارم، هیچ رول دیگه هم ندارم. تو قسمت ریسورسش اینجا واسهتون لینک های دسترسی رو گذاشته، میبینید که گلکسش هم اینجا قرار داده. توی قسمت میم و کانتنتش، میم هایی که ساخته شده واسه این پروژه که گفته پوینت داره، تعامل کردن، تولید محتوا کردن، واسه این ادارا پوینت داره دیگه. اوکی، پوینتاش اینجوری به دست میاد. اینجا هم گلکس رو پس بیان یه رفرش بزنید دیسکورد هم که الان عضو شدیم تا یه توییت هم براتون بزنم. وقتی توییت زدید هم میان توی سرور کانتنتش، هم میان توی گروه تلگرامیش اون توییتی که زدین رو قرار میدین. توییت چجوری بزنید؟ خیلی ساده، به انگلیسی یا فارسی فرقی نداره، انگلیسی باشه تعامل باهاش راحت تر صورت میگیره. من این توییت زدم براشون که آقا اینا مثلا که تعداد کاربرشون رسیده به 50000 تا از جور صحبت ها و فقط نکاتی که داره. ببین کشتگ پیل
این هشتگ پیل رو باید بزنین، توکنی که قرار ایردراپ بده اسمش پیله. بعد میایم فانی مانی رو ادساین میزنین فانی مانی و این پیجشون رو تگ میکنید. HQ داره آخرش، فانی مانی HQ. نمیخوادم 100 تا توییت بزنین، هر هفته 2 تا توییت براشون بزنین ببینید امتیاز میده. اگه امتیاز داد حالا میایم شروع میکنیم تولید محتوا جدی کردن. یه هشتگ فانی مانی هم میزنم، یه عکس هم در نظر گرفتم، یه عکسام با هوش مصنوعی درست کردم. بهتونم قبلا گفتم با چه هوش مصنوعی میتونید عکس درست کنید. اگه باز بلد نبودین زیر ویدیو کامنت بذارین که بهتون راهنمایی کنم. اینم توییتی که الان زدیم. وقتی توییت رو زدیم میان اینجا لینکش رو برمی‌دارین، کپی لینک می‌کنین، میان توی قسمت کانتنت سرور دیسکوردشون. تو این کانتنت میان لینکش رو اینجا قرار میدین. وقتی لینکش رو قرار بدین ارسالش بکنین توییت شما براتون میاد. می‌بینید که چقدر توییت خوشگلی هم زدم. اینجا میتونیم اگه عکس درست کنیم میتونیم بیایم اینجا عکسش هم اینجا وارد بکنیم. میم ها اینجا قرار میگیره. میبینید هم دارن با هوش مصنوعی میزنن، پس چیز عجیبی نیست. این میم هم بزنیم. حالا من 10 دقیقه بعد که رفتم چک کردم دیدم خود صاحب پروژه با اکانت رسمیش اومده لایک کرده این توییتی که من براشون زدم. همین جوریه، یعنی چیز عجیب غریبی نیست. توی گروه تلگرامیش هم حتما توییت خودتون رو ارسال بکنین که اونجا هم تعاملی بشه با بقیه کاربرهایی که دارن این پروژه رو شرکت میکنن. فعلا چیز خاص دیگه ای نداره. من به خاطری که پروژه مادر خیلی پروژه قوی هستش، پروژه منتل، به خاطر اون دارم بهتون معرفی میکنم. ببینیم حالا چی کار میکنیم این پروژه. خب امروز اومدیم بهتون 4 تا ایردراپ معرفی کردیم، اولویت بندی هم کردم که کدوماش ارزشمندتر هستش. قرار شد که از این پروژه هایی که کافیه یه ایمیل و یه فرم ساده پر بکنید هم بهتون بین ویدیوها معرفی بکنم که این پروژه ها رو هم از دست ندید. امیدوارم که این پروژه رو شرکت بکنید و بتونید یه مبلغ توپل هم از این ایردراپ ها به دست بیارید.